سلام دوستان، من اومدم با یه آموزش متفاوت و بی‌نظیر دیگه. کیف کلئوپاترا که درخواست زیادی برای آموزش این کیف داشتیم. یه کیف خیلی ساده و راحت که حتی دوستانی که مبتدی هم هستن میتونن این کیف بی‌نظیر رو ببافن. سوالی که قطعا ذهن خیلیاتون رو درگیر کرده اینه که آیا ما میتونیم این کیف رو با نخ رافیا هم ببافیم یا نه؟ میشه این کیف رو با نخ رافیا بافت، فقط 2 نکته خیلی مهم داره. یکیش اینه که شما زمانی که میخواین بافت رو روی دسته سر بندازین باید با قلاب شماره 4 این کار رو انجام بدین و مابقی بافت رو با قلاب شماره 3.5 ببافین. نکته دیگه دسته کیف هست که باید یک دسته کاملا ساده انتخاب بشه. علتش رو هم در انتهای ویدیو بهتون گفتم. یه نکته دیگه این هستش که ما توی این بافت از بعضی از قسمت‌ها پایه اضافه می‌کنیم. این اضافه کردن خیلی مهم هست. پس یک برگه و خودکار داشته باشین. نکات اضافه کردن رو کامل بنویسید که به آموزش کامل مسلط بشین و شروع به بافتن پنل‌ها کنید و در نهایت پنل‌ها رو به هم وصل کنید تا یک کیف بسیار زیبا و متفاوت داشته باشین. برای شروع کار ما باید روی حلقمون رو 25 تا پایه سر بندازیم. ببینید من به این صورت قلاب رو میبرم داخل حلقه، نخ رو به این صورت جلوی قلابم گیر میدم و به این صورت این رو میکشم. اولین پایم رو به این صورت میبافم. این نخ اضافه کار رو هم به این صورت توی بافت میارم و میبافمش. دوباره قلاب رو به این صورت دور حلقه میچرخونم، نخ رو جلوی قلابم گیر میدم و میکشم به سمت بالا. 2 نخ روی قلاب رو یکی میکنم. ببینید اولین پایه ما در اصل این پایه هست. این پایه اول که ما بافتیم به خاطر این بوده که ما فقط نخ رو بیاریم داخل بافتمون. خب ما اولین پایه رو بافتیم، دوباره به این صورت نخ رو از زیر حلقه عبور میدیم با قلاب و میبافیم تا 25 مرحله این کار رو انجام میدیم به این صورت. بعد از اینکه 25 تا پایه رو روی حلقمون سر انداختیم، حالا یک زنجیره میزنیم، کار رو به این صورت برمیگردونیم و این نخ رو میگیریم، این یک رشته نخ رو میگیریم و به صورت بافت پایه کوتاه روی 25 تا پایه‌مون بافت میزنیم. دقت کنید حتما این رشته نخ رو بگیرید. نکنید ما بافت پای کوتاه معمولی رو به این صورت میبافیم، 2 رشته نخ میاد روی قلاب، ولی ما چون دوست داریم بافتمون حالت شیاری به خودش بگیره فقط این یه رشته نخ رو میگیریم و بافت میزنیم تا انتهای رج به این صورت میبافیم. به انتهای رج که رسیدین، آخرین پایه رو که بافتین یک زنجیره میزنین. خب برای این رج میتونید بنویسید که پایه ها به چه صورتی بافته میشن که میخوایم پنل دوم رو هم ببافین، از روی همون نوشته‌تون کار رو ادامه بدین. اینجا رو دقت کنید ما 5 تا پایه رو به صورت بافت پایه کوتاه میبافیم. برای بافت نگاه کنید این رشته نخ و میایم رج اول این رشته نخ رو با هم میبافیم. 5 تا پایه اول به صورت بافت پایه کوتاه. یک، نگاه کنید من رشته نخ بیرونیم رو میگیرم از این پایه و دقیق از قسمت زیر این پایه رو میگیرم. این 2، این 3، 4 و این هم 5. 5 تا پایه به صورت پایه کوتاه. 2 تا پایه بعدی پایه متوسط هستن. نخ رو دور قلاب میندازیم، مثل 5 تا پایه کوتاهی که بافتیم 2 تا رشته نخ بالایی و پایینی رو میگیریم. حالا 3 رشته نخ یکی میشن. این یه دونه، این دومی. خب روی پایه بعدی رو ما 3 تا پایه بلند کنار هم میبافیم. دقت کنید پایه‌هایی که شما از قسمت بالا و پایین میگیرید دقیق روبروی هم هستن، پس و پیش نمیشه پایه ها. خب من میام 3 تا پایه بلند رو داخل یک پایه میبافم. دقیق از قسمت بالا و پایین این 2 تا رشته نخ رو میگیرم،
و بافت میزنم. این یک، اون دوتای دیگه هم باید این دو رشته نخ رو بگیریم. این دو و این هم سه. حالا بیاین روی پایه وسط، یعنی از این سه تا پایه بلندی که کنار هم بافتین، روی پایه وسط یک مارکر قرار بدین. خب حالا دوباره ما 9 تا پایه رو به صورت بافت پایه کوتاه می بافیم، بعد قرینه این طرف از بافت رو برای این چند تا پایه آخر تکرار می کنیم. خب من میام 9 تا پایه بلندم رو می بافم. دقت کنید این رشته های نخی که می گیرین این خیلی مهمه که نگاه کنید باید روبروی هم باشن. یک، دو، سه. خب من 6 تا پایه دیگر رو هم به همین صورت به صورت بافت پای بلند می بافم. دقت کنید که این رشته نخ بالایی و پایینی رو حتما با هم ببافیم. بعد از اینکه این 9 تا پایه رو بافتیم میایم روی پایه بعدی 3 تا کنار هم میزنیم. یک، دو و این هم سومی. روی پایه وسط دوباره یک مارکر قرار میدیم. حتما این کار رو انجام بدین چون رج‌های بعد ما روی این پایه های وسط باید بافت بزنیم و بدونیم که کدوم پایه میشه. 2 تا پایه متوسط، یک، دو، 5 تا پایه باقی مونده‌مون میشه پایه کوتاه. 1 2 3 4. این هم پنجمیه که این زیره. یک، دو، سه، چهار. ببینید پنجمی این زیر هست و این هم پایه پنجم. یک بار توضیح بدم براتون. 5 تا پایه کوتاه، حواستون باشه که باید با هم بافته بشن. پایه بالایی با پایه زیریش یعنی از رج قبل با هم بافته میشن تمام پایه ها. توی این رج بعد به این صورت نیست. حالا میگم بهتون. 5 تا پایه کوتاه، 2 تا متوسط، 3 تا پایه کنار هم روی پایه وسط مارکر قرار میدیم. 9 تا پایه کوتاه، دوباره 3 تا پایه بلند کنار هم روی پایه وسط یک نشانگر قرار میدیم. 2 تا پایه متوسط و 5 تا پایه کوتاه در انتهای رج. برای رج بعد یک زنجیره میزنین، کار رو برمیگردونین. اینجا رو دقت کنید ما 5 تا پایه اولمون رو مثل رج قبل نخ بالایی و پایینی رو با هم میگیریم و میبافیم. فقط هم 5 تا پایه اول و 5 تا پایه آخر، ما بقیه پایه ها به این صورت بافته نمیشن. اون هم فقط توی اون رجی که ما الان کار رو برگردوندیم و داریم بافت میزنیم. یک، دو، سه، چهار و 5. خب 5 تا پایه رو که بافتین با رج قبل از رج قبل پایه میگیریم و میبافین. اینجا بافت ما پایه متوسط هست 2 تا، بعد پایه بلند مابقی. خب اینجا رو دقت کنید ما فقط این یه رشته نخ رو میگیریم و میبافیم، دیگه با نخهای پایینی نمیبافیم. فقط 5 تای اول و 5 تای آخر با رج پایینی بافته میشن. ما بقیه پایه ها به صورت بافت پایه کوتاه و شیاری، یعنی این یک رشته نخ گرفته میشه و بافته میشه. هیچ افزایشی ما توی این رج نداریم. به اینجایی که نشانگر قرار دادین
رسیدین این رو از داخل بافت خارج کنین، روش رو ببافین، پایه بعدیش رو هم ببافین. حالا نشانگر رو روی اون پایه دوباره قرار بدین. این پایه بوده. ما رج بعد روی این خونه‌ای که نشانگر گذاشتیم باید افزایش بدیم کار رو. خب پس روی این پایه ها رو دوباره بافت پایه کوتاه میزنین به صورت شیاری و 5 تا پایه آخر رو که رسیدیم با رج پایینی این رشته های نخ با هم میبافیم. الان من رسیدم به اون 5 تا پایه. خب اینجا رو دقت کنید، من این خونه‌ای که نشانگر قرار داشت وقتی بافتم دوباره نشانگرم رو قرار دادم. حالا میام 5 تا پایم رو میبافم. نکنید دو تا رشته نخ از بالا و پایین همزمان با هم. این 5 تایی که ما از شروع کار و انتهای کار داریم به این صورت بافته میشن، یعنی رشته نخ‌های بالایی و پایینی با هم بافته میشن، ولی توی یک رجی که ما میخوایم کار رو افزایش بدیم، مثلا رج بعدی که میخوام شروع کنم اون رشته ها کلا همه با هم بالا و پایین با هم بافته میشن، ولی توی یک رجی که الان اینجا هست و دارم میبافم فقط 5 تا پایه اول و 5 تا پایه آخر با هم بافته میشن. خب این هم از این رج. برای رج بعد دوباره یک زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم. 5 تا پایه اول که گفتم دیگه همزمان دو رشته نخ از بالا و پایین بافته میشن و توی همه رج ها چه رفت چه برگشت این بافت ثابته. 1 2 3 4 و 5. 2 تا پایه متوسط داشتیم، دوباره اون 2 تا پایه متوسط رو میبافیم. این 1 و این هم 2. الان اینجا ببینید ما یه دونه پای بلند میبافیم، به این وسطی که رسیدیم مارکر رو خارج میکنیم و 3 تا پایه دوباره داخل این پایه میزنیم. از این قسمت کار ما افزایش داریم که باعث میشه کیف ما بزرگ بشه. خب این اولی. حالا مارکر رو خارج میکنم، 3 تا پایه رو کنار هم میزنم و مارکر رو روی پایه وسط دوباره قرار میدم. دقت کنید اینجا پای بلند هست. این 1 2 و این هم 3. خب مارکر رو روی پایه وسط قرار میدم. مابقی پایه ها به صورت بافت پایه بلند. به این قسمت که رسیدیم دوباره مثل اینجا افزایش داریم. بعد یه دونه پایه بلند، 2 تا پایه متوسط، 5 تا پایه آخر پایه کوتاه. دقت کنید توی این رج دو رشته نخ از بالا و پایین باید با هم بافته بشن. 1 2. خب من این قسمت ها رو میبافم تا برسم به این پایه. به این پایه که رسیدم مارکرم رو خارج میکنم از داخل بافت. 3 تا پایه بلند کنار هم میزنم. 1 2 و 3. نشانگر رو میذارم روی پایه وسط. یه دونه پایه بلند میبافم، چون ما از رج قبل 3 تا پایه بلند بافته بودیم دیگه. توی این رج اومدیم روی پایه وسط رو بافت زدیم، پس به پایه بلند هامون هم از این قسمت وسط هم از این قسمت کناره یه دونه اضافه میشه. دو تا متوسط، 1 2 5 تا پایه باقی مونده پایه کوتاه. دقت کنید من دو رشته نخ رو با هم میبافم. 1 2 3 4 و این هم 5. ببینید 5 این زیر هست، حواستون باشه که حتما این رو ببافین. خب حالا برای رج بعد دوباره یک زنجیره میزنم،
کار رو برمیگردونم. 5 تا پایه اول که گفتم از این طرف بافت و این طرف ثابته و هم توی رج رفت و برگشت 2 رشته نخ با هم بافته میشن. نگاه کنید به این صورت. 1 2 3 4 5. مابقی پایه ها به صورت بافت پایه کوتاه معمولی، هیچ پایه اضافه نمی کنیم توی این رج و فقط هم شیاری بافته میشه، یعنی این رشته نخ رو میگیریم. یک بار دیگه من بگم براتون که 5 تا پایه اول 5 تا پایه آخر توی همه رج ها ثابته. بعد این رجی که ما میخوایم ببافیم یعنی افزایش نداریم، 5 تا رو که میبافیم با رج پایینی 2 تا نخ رو با هم میبافیم، ولی مابقی پایه ها فقط این یه رشته نخ بافته میشن. اما توی اون رجی که ما افزایش داریم اونجا 2 رشته نخ یعنی از قسمت بالا و پایین با هم بافته میشن. خب به اینجا که نشانگر هست رسیدین، نشانگر رو خارج کنین، روی این پایه رو ببافیم، پایه بعدیش رو هم ببافین، دوباره نشانگر رو روی این خونه قرار بدین. این نشانگر حتما باید باشه چون ما رج بعد روی این خونه هایی که نشانگر داریم افزایش داریم. اینجا رو کامل میبافین همه رو. به این 5 تا پایه آخر که رسیدیم باید با این رج پایینیش 2 تا رشته نخ رو با هم ببافین. الان من رسیدم به اون 5 تا پایه آخر. ببینید این رشته نخ و نخ زیری رو با هم میگیرم و میبافم. 1 2 3 4. حواستون به پایه آخر باشه. ببینید این زیر هست و این هم 5. خب میبینید چون ما به صورت شیاری بافت میزنیم یه همچین طرحی روی طرح اصلی روی کیفمون ایجاد میشه. برای رج بعد یک زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم. 5 تا پایه اول که گفتم دیگه 2 رشته نخ از بالا و پایین با هم بافته میشن. ما توی این رج افزایش داریم. 1 2 3 4 5. بعد از این 5 تا 2 تا پایه متوسط داشتیم که این 2 تا پایه متوسط هم مثل 5 تا پایه توی رج ها ثابته. 1 و این هم 2. مابقی پایه ها برای اینکه بافت براتون راحت تر باشه به این صورت بگین که مابقی پایه ها تا این خونه‌ای که ما نشانگر داریم پایه بلند باید باشه. 1 2 نشانگر رو خارج میکنیم. 3 تا پایه باید داخل این پایه بافت بزنیم. 1 2 و این هم 3. دوباره نشانگر رو روی پایه وسط قرار میدیم. اینجا رو دقت کنید ما اینجا باز افزایش داریم. بعد از اینکه این 3 تا پایه رو بافتین 2 تا پایه رو به صورت تک ببافین. 1 و 2. حالا پایه بعدی رو جفت ببافین. دقت کنید جفت یعنی 2 تا پایه کنار هم. ما اینجا 3 تا داشتیم ولی اینجا فقط 2 تا. 1 و 2. اینجا دوباره من یک نشانگر روی اولین پایه بلند جفتی که داشتم روی اولین پایه قرار میدم. نشانگرم متفاوت از این هست که برای رج‌های بعد که میخوام افزایش بدم بدونم از کدوم خونه میشه. خب مابقی پایه ها تا این قسمت اینجا کامل بافته میشه. خب اینجا نگاه کنید ما بعد از این پایه 2 تا تکی بافتیم، یه دونه جفت. از اینجا نگاه کنید اینجا ما افزایش داریم 2 تا تک یه دونه جفت.
روی این خونه رو من الان نشانگرم رو قرار میدم که بدونم اینجا باید 2 تا جفت بافت بزنم. خب مابقی پایه ها به صورت یه دونه ای بافته میشه تا برسم به اینجا. به این پایه که رسیدم نشانگر رو خارج میکنم، 2 تا پایه اینجا کنار هم میزنم، 1 و 2. روی دومین پایه اینجا باید نشانگر قرار بگیره. خب من پایه بعدیش رو میبافم، بعد نشانگرم رو میذارم. خب حالا پایه بعدیم رو یه دونه تک میبافم، نشانگر رو خارج میکنم، 3 تا کنار هم میبافم و روی پایه وسط دوباره نشانگر رو قرار میدم. 1 2 و 3. اینجا 2 تا پایه بلند، روی هر پایه یه دونه، 1 و 2. 2 تا پایه متوسط. گفتم پایه متوسط و پایه های کوتاه از انتهای کار و ابتدای کار ثابت. پس به این صورت این یک قسمت رو هم میبافیم. بعد از اینکه این 5 تا پایه رو بافتیم، یک زنجیره میزنیم، کار رو برگردونین. ببینید چند بار دارم تکرار میکنم که 5 تا پایه اول و 5 تا پایه آخر توی این رج با نخ پایینی بافته میشن. خب الان این 5 تا رو که ما بافتیم، مابقی پایه ها فقط یک رشته نخ بافته میشه. توی اون رجی که ما افزایش داریم اونجا با هم بافته میشن، نخ بالایی و پایینی. خب من الان 5 تا رو بافتم، اینجا رو دیگه توضیح میدم دیگه. مابقی پایه ها به صورت بافت پایه کوتاه و شیاری، یعنی این یه رشته نخ بافته میشن. هیچ افزایشی ما توی این رج نداریم. به این خونه‌هایی که نشانگر قرار دادین به این پایه ها رسیدین، بعد از اینکه بافتین دوباره نشانگر رو دقیق روی همون پایه ها باید قرار بدین. الان من نشانگرم رو خارج میکنم، این پایه رو میبافم، پایه بعدی رو هم میبافم، بعد نشانگرم روی این خونه بود، روی این پایه قرارش میدم. این رج دیگه بافتش راحته، افزایش نداره. اینجاها رو کامل میبافیم. 5 تای آخر مثل 5 تای شروع کار با نخهای پایینی با هم بافته میشن. خب بعد از اینکه این رج تکمیل شد دوباره یک زنجیره میزنیم، 5 تا پایه اول رو 2 رشته نخ با هم بافته میشن، 1 2 3 4 و 5. 2 تا پایه متوسط. اینجا دیگه تمام نخ‌ها از بالا و پایین با هم باید بافته بشن. 1 و 2. مابقی پایه های بلند هست دیگه این قسمت ها. خب ما روی این پایه ها یکی دونه بافت میزنیم تا برسیم به اون خونه‌ای که نشانگر قرار دادیم و روی اون پایه رو باید 3 تا کنار هم بزنیم. این 2 و این هم 3. خب نشانگر رو از داخل بافت خارج میکنیم، 3 تا پایه کنار هم میبافیم، نشانگر رو روی پایه وسط قرار میدیم. 1 2 3. خب نشانگر رو قرار میدیم. ببینید اینجاها رو دوباره پایه های تک میبافیم، یعنی یه دونه بافت میزنیم تا برسیم به داخل این خونه ای که این نشانگر رو قرار دادیم. این 1 این 2 این 3. الان به این پایه که رسیدیم 2 تا کنار هم میزنیم و روی پایه اول دوباره نشانگرمون رو قرار میدیم. 1 و 2. مابقی پایه ها به صورت تک بافته میشن تا دوباره برسیم به اینجا که 2 تا بافته میشه.
مابقی اینجا این قسمت تک، اینجا 3 تا. بعد از انتهای کار 5 تا پایه رو باید پایه کوتاه حساب کنید، 2 تا متوسط، مابقی پایه ها میشه پایه بلند. خب اینجا که دیگه بافت پایه بلند هست دیگه، روی هر پایه یه دونه و با نخ پایینی با هم بافته میشن. این قسمت ها رو من میبافم تا اینجا. خب الان به این پایه که رسیدم دوباره نشانگر رو خارج میکنم. روی این پایه ما 2 تا افزایش داریم، یعنی 2 تا کنار هم، 1 و 2. دقت کنید روی دومی، این اولیه این دومی، روی این دومی ما باید نشانگر رو حتما بذاریم. خب پایه بعدی رو میبافم، بعد نشانگرم رو قرار میدم. خب مابقی پایه ها به صورت تک تا برسم به مارکر. 1 2 اینجا 3 تا کنار هم میزنم، 1 2 و 3. نشانگرم رو روی پایه وسطم قرار میدم. خب اینجا من باید 3 تا پایه تک داشته باشم، یعنی یه دونه بافت بزنم، 2 3. 2 تا پایه متوسط، 1 و 2. 5 تا هم پایه کوتاه، 1 2 3 4. ببینید پنجمین زیر هست، حتما این باید بافته بشه و این هم پنجمین. خب برای رج بعد و مابقی رج ها من فقط توضیح میدم براتون. ما رج بعدی که میخوایم ببافیم یک زنجیره میزنیم، 5 تای اول با نخ پایینی با هم بافته میشن. مابقی پایه ها به صورت پایه کوتاه و شیاری بافته میشن، یعنی این یه رشته نخ میگیریم و میبافیم. خب بعد دوباره رج بعد که میخوایم افزایش بدیم دقیق مثل همین رج هست. 5 تای اول پایه کوتاه، 2 تا پایه متوسط، بعد میشه 4 تا پایه کوتاه، چون توی هر رج به پایه کوتاه هامون از کناره ها، از اینجاها و قسمت های وسط داره اضافه میشه. 4 تا پایه بلند به صورت تک. به اینجا که رسیدین خارج میکنین نشانگرتون رو، 3 تا پایه بلند کنار هم روی پایه دوم یا وسط مارکر رو قرار میدین. ما بقیه پایه ها به صورت تک. به این خونه که رسیدین جفت، یعنی 2 تا کنار هم، دوباره مابقی رو میبافین. اینجا هم رسیدین جفت، 2 تا کنار هم، اینجا به صورت یه دونه ای، اینجا 3 تا، دوباره 4 تا تک، 2 تا متوسط، 5 تا پایه کوتاه. تکرار همین رجایی هستش که من اینجا بهتون آموزش دادم، فقط افزایش داریم که این افزایشی که ما الان مارکرهایی که روی بافتمون قرار دادیم افزایش هامون از همینجا هست، یعنی اینجاها رو 3 تا میزنیم، این دو قسمت رو، اینجا رو قسمت وسط رو 2 تا بافت میزنیم. حالا این رو تا اون اندازه‌ای که دوست دارین کیفتون باشه به همین روش میبافین. خب عزیزان ازتون ممنونم که تا اینجای آموزش با من همراه بودین. اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردین حتما این کار رو انجام بدین تا از ادامه آموزش هامون عقب نمونین و حتما زنگوله کنار کانال رو هم فعال کنید تا به محض آپلود ویدیوها شما اولین نفری باشید که از آموزش ها با خبر بشید. من این رو بافتم در این اندازه‌ای که مد نظرم بوده. ببینید این قسمت هایی که به این صورت شیار دیده میشه روی بافت، از این قسمت بالا که بخوام حساب کنم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10 تا شده. حالا ما باید دیگه هیچ پایه ای اضافه نکنیم تا یک تبله یا کناره ای روی پنلی که بافتیم شکل بگیره و به هم وصل کنیم که کیفمون جادار بشه. من آخرین رج رو که بافتم رجی بوده که پایه ای اضافه نمی کردیم. خب حالا توی این رج باید بافت 5 تایی، 2 تا متوسط و پای بلند رو داشته باشم. اینجا دیگه نکنید این نشانگرها رو میتونید از داخل بافت خارج کنید، چون ما دیگه قرار نیست پایه ای اضافه کنیم، پس دیگه باشون کار نداریم. خب
اینجا ما توی اضافه کردن 5 تا پایه کوتاه که گفتیم ثابت میبافیم، 2 تا متوسط میبافیم، مابقی پایه ها روی همه پایه ها یه دونه پایه بلند میزنیم کامل تا این قسمت. بعد به این انتهای رشک رسیدیم دوباره 2 تا متوسط و 5 تا پایه کوتاه. چون ما پایه اضافه نمی کنیم این بافت به سمت بالا برمیگرده، به این صورت میشه و زمانی که شما 2 تا پنل به این صورت میبافین به هم وصل کنید کیفتون جادار میشه، حجمدار میشه. خب یک زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم، 5 تا پایه اول رو به صورت بافت پایه کوتاه میبافیم، حتما با نخهای پایینی ببافیم. 1 2 3 4 و 5. 2 تا متوسط، 1 و 2. مابقی پایه ها همه پایه بلند دیگه گفتیم، پایه هم اضافه نمی کنیم، روی هر پایه یه دونه بافت پایه بلند و نخ بالایی و پایینی با هم بافته میشن. به 5 تا پایه آخر که رسیدیم دوباره اونجا براتون توضیح میدم. خب ببینید من الان رسیدم به اون 7 تا پایه آخر، 2 تاش پایه متوسط هست، 5 تای آخر پایه کوتاه هست. 1 2 1 2 3 4 و این هم پایه آخر. خب بعد از اینکه این رج رو بافتین یک زنجیره میزنید، کار رو برمیگردونید مثل رج‌های قبل. 5 تای اول رو که میخوایم ببافین 2 رشته نخ بالایی و پایینی رو با هم باید ببافین، ما بقیه پایه ها به صورت شیاری و فقط یک رشته نخ، یعنی دیگه با نخ‌های پایینی کاری نداشته باشیم. این میشه قسمت کناره یا تبله کیفمون. حالا شما اگر کیفتون رو بزرگتر از این اندازه بافتین یه رج دیگه میتونید این بافت رو ادامه بدین. برای ادامه دادن این کار 5 تای اول رو پایه کوتاه میبافین، 2 تا متوسط، مابقی پایه ها پایه کوتاه، یعنی دقیق این رجی که ما اینجا بافتیم هیچ پایه اضافه نکردیم، معذرت میخوام پایه بلند. بعد یه رج دیگه هم این بافت پایه کوتاه رج آخر رو دور تا دور بافت میزنین و کار تکمیل میشه. از این آموزشی که من تا اینجا بهتون یاد دادم شما باید 2 نمونه ببافین که میشه 2 تا پنل، 2 نمونه میبافین تکمیل که شد، بعد میایم به هم وصل میکنیم و کیفمون کامل میشه. فقط نکته مهمش اینه که شما باید حالا همزمان با من ببافین، یک برگه و خودکار داشته باشین، نکات رو بنویسین، قسمت هایی که ما پایه اضافه میکنیم رو کامل بنویسین که برای بافت پنل دوم دقیق از روی همون نوشته پیش برین و به راحتی بتونید این کار رو انجام بدین و ببافین. پس 2 تا پنل ما به این صورت میبافیم و میریم سراغ وصل کردن پنل ها به هم. خب حالا باید 2 تا پنلی که بافتیم رو به هم وصل کنیم. پنل اول که تکمیل شد نخ قطع میشه، پنل دوم دیگه احتیاج به این کار نیست، بذارید نخ باشه و 2 تا قسمت رو به هم وصل کنید. ببینید ما تعداد پایه هایی که از دور تا دور 2 تا پنل داریم مساوی هست. اینجا ما آخرین پایه کوتاه رو که بافتیم، نگاه کنید این قسمت پنل رو باید به هم وصل کنید، بچسبونید. ما نگاه کنید اینجا 2 تا رشته نخ داریم. خب این یه رشته نخ، یعنی رشته‌ای که به سمت داخل کیف متمایل هست رو میگیرین، نخ رو از زیر این عبور میدین و در نهایت از داخل نخ روی قلاب. ما یه رشته نخ از پنل زیری میگیریم، نگاه کنید یه رشته نخ رو، و از پنل که قسمت رو هست هم این یه رشته نخ رو میگیرین و با بافت پایه بست به هم وصل میکنین به این صورت. حالا اگر شما با نخ رافیا دارین این کیف رو میبافین، این قسمت چون خب نخ رافیا نخ خشکی هست، اگر حس میکنین که یک مقدار خوب وصل کنین، اگر حس کردین که خیلی جالب در نیومد سایز قلابتون رو تغییر بدین. یعنی اگر با 4 بافتین باید وصل کردن رو با قلاب 4.5 انجام بدین. دیگه اینجا مشخصه دیگه، ما پایه هایی که به این صورت رو به روی هم هستن رو با بافت پایه بست به هم وصل میکنیم. فقط حواستون باشه که یه رشته نخ رو بگیرید تا این قسمت وصل کردن خیلی برجسته نشون داده نشه. خب این هم میشه نحوه وصل کردن این 2 قسمت پنل.
ببینید به این صورت به هم دیگه وصل میشن. خب من تا قسمت انتها این کار رو انجام دادم، فقط مونده پایه آخرم که این دو قسمت رو هم به هم وصل میکنم و کیفم تکمیل میشه. خب نخ رو قیچی کنید، چون مکرمه هست باید سرش سوزونده بشه. بعد به سمت داخل کیف برگردونید، از لابلای بافت رد کنید و دوباره سرش رو بسوزونید، بچسبونید به بافت که این کاملا سفت بشه. خب ببینید این هم کامل شده یه کیف ما هست. داخل کیف به این صورته. اندازه دیگه کاملا اختیاریه دیگه، هر سایزی که دوست داشته باشین میتونین ببافین. ببینید این قسمت های بالا چون من از دسته بامبو استفاده کردم و گفتم که یک مقدار برجستگی داره، این قسمت هایی که بین نخ‌ها فاصله افتاده شما با دست به راحتی میتونید این کار رو انجام بدین. ولی اگر از نخ رافی استفاده میکنید، ابتدای آموزش هم گفتم بهتره دسته‌ای تهیه کنید که صاف باشه، که نخ رافیا خشکه و این دسته بامبو چون قسمتاش برجستگی داره نمیشه به راحتی این قسمت‌های بافت رو به هم نزدیک کرد که کار تمیز در بیاد. خب این هم از آموزش این کیف زیبامون. امیدوارم که ببافین و لذت ببرید. حتما این پست رو لایک کنین، با دوستانتون به اشتراک بذارید و کانال رو برای دیدن آموزش‌های بیشتر سابسکرایب کنید.